لحاظا خود این مسئله که سال اول بوده یا دوم، این با سال اول بیشتر میزد. یکیش هم قرینه این که جابر بن عبدالله اونجا بوده روز شهادت امام حسین علیه السلام. همون روز توی مدینه خبر بین بعضی ها منتشر شد که حضرت شهید شدن. همون قصه قاروره و خاکی که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله ام سلمه داده بودن و ام سلمه دید خون شده، این نقل کرد، یه عده‌ای فهمیدن. وقتی جابر در اومده از عاشورا تا 40 روز خیلی آروم هم اومده باشه، همون 40 اول بوده جابر رسید، نه 40 سال بعد. لحاظا ظاهرا همون 40 سال اول بوده که اهل بیت رسیدن به کربلا.